سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که خوب باشید. ما در شمال تهران هستیم، اومدیم به محل برگزاری نمایشگاه بین المللی لوازم خانگی و صوتی تصویری تهران و میخوایم تو این ویدیو بریم و قسمت‌های مختلف نمایشگاه رو بهتون نشون بدیم. پیشنهاد میکنم همراه ما باشید. منتظر شما هستیم. موتوژن اولین و بزرگترین تولید کننده انواع الکتروموتورهای خانگی و صنعتی در کشور. سالن 40 سالن 40 کلاس برند برتر لوازم خانگی. سالن 38 غرفه شماره 9. لوازم خانگی سیماران، محصولی جدید از نامی قدیمی. سالن 38 غرفه سیماران.
آخرین تکنولوژی در بازارهای رمزن OMP فینکس سالن 89 فضای شما بی‌نهایت است. ارشیا الکتریک لوازم خانگی ارشیا سالن 38 ارشیا الکتریک Free manufacturer of washing machine متخصص BMS سالن 61 بهتر انواع موتورهای متخصص BMS سالن 61 بهترسان تولید کننده موقعهای نقشه‌ای و صنعتیش پنل سالن 41 برگزاری حلقه تخصصی در حوزه تامین سرمایه بانک مسکن هنوزه در سالن 8 شیما مشرف توی بازدید از نمایشگاه امنیتی بازرگانی خسروشاه سالن 40 کلبه آینده را امروز تجربه کنید کلبه توی برمی انواع یخچال و شیرازی ببین ماشینای خط زن و عرفش اینه که کلا یه شماره میزنه 0